سلام، به کانال زنگ آشپزی خوش اومدین. بریم با هم طرز تهیه یه سالاد اندونزی خوشمزه رو ببینیم. این سالاد یکی از آسون ترین و خوشمزه ترین سالاداییه که میتونین برای مهمونی و دور همیاتون هم سریع درستش کنین، از خوردنش لذت ببرین. مواد لازم: کلم سفید داریم 600 گرم و به اندازه نصف وزن کلم یعنی 300 گرم کالباس داریم و به اندازه نصف وزن کالباس یعنی 150 گرم ذرت پخته شده داریم، 150 گرم نخود فرنگی پخته شده، 150 گرم خیارشور، 150 گرم کلم قرمز و 150 گرم هویج. و برای درست کردن سس نیاز داریم به 150 گرم سس مایونز، 150 گرم ماست، 2 قاشق غذاخوری آب لیمو، 1/3 قاشق چایخوری فلفل سیاه و نوک قاشق چایخوری نمک. همونطور که گفتم من مقدار کالباس و نصف وزن کلم سفید در نظر گرفتم و وزن بقیه مواد و 1/4 کلم سفید. حالا شما با توجه به ذائقه و سلیقتون میتونید هر کدومو که دوست داشتین کم و زیادش کنید. خب برای شروع اول میریم سراغ کلم پیچ سفید و رشته خوردش میکنیم. من چون نمیخوام رشته کلم خیلی بلند باشه 3 تا برش میزنم و بعد خورد میکنم کلمو. سعی کنید که خیلی باریک خورد کنید تا سالادتون جذاب تر شه. ببینید در این حد باید باریک باشن رشته کلم. بعد اینکه خلالی کردی حتما سعی کنی رشته رو از هم جداشون کنی تا همه مواد بهتر با هم مخلوط شن و سس به خورد سالادمون بره. حالا میریم سراغ کلم قرمز. اینم رشته و باریک خوردش میکنم. خب اینم از این. حالا بریم سراغ کالباس. من ترجیح میدم کالباسم یه حالت رشته‌ای و خلالی داشته باشه، پس نگینی خوردش نمی کنم. حالا شما اگه دوست داشتید میتونید نگینی هم خوردش کنید. اما اگه به این شکل رشته‌ای خوردش کنید یه همخونی جذابی پیدا میکنم مواد سالادمون با هم. خب اینم از کالباس اضافهش میکنم به موادمون. کالباسه به هم چسبیده رو سعی کنید از هم جداشون کنید. حالا نوبت خیارشور است. خیارشور رو نگینی و ریز خوردش میکنم. برای درست کردن این سالاد خیارشور رو بهتر رنده نکنید چون خیلی سریع آب میندازه. و اگه خیارشور آب داشت مثل من داخل ظرفتون دستمال کاغذی بذاری و بعد خیارشور رو بریزین داخل ظرفتون و کمی بهش زمان بدین تا آبش گرفته شه. 2 تا هویج داشتیم. من معمولا یه لایه نازک از پوست هویج رو میگیرم و بعد با قسمت دورش رندش میکنم. هویجم افقی نمیگیرم و یه مقدار حالت مورب و عمودی میگیرم که هویج رشته بلندتر در بیاد تا اینم تقریبا همقد کالباس باشه و مواد سالادمون یه حالت خلالی و رشته‌ای داشته باشن. فقط حتما حواستون باشه که انگشتتون همراه هویج رنده نشه. میبینید چه بلندتر شد خلال هویج؟ انتهای هویجم دیگه وقتی هویجمون کوتاه‌تر شد به حالت عادی و افقی رندش کنید. هویجم با قسمت ریز رندشون نکنین چون داخل سالاد خیلی سریع آب میندازن. خب اینم از هویج. حالا بریم سراغ سالادمون. بهش هویجم اضافه میکنم. خیارشور رو اضافه میکنم. ذرت پخته شده رو اضافه میکنم. حواستون باشه که ذرت هم آب اضافی نداشته باشه. و نخود فرنگی پخته شده رو اضافه میکنم. کلا سعی کنین موادی که به سالاد اضافه میکنی آب اضافی نداشته باشن تا سالادتون بعداً آب نندازه. یه ترکیب چند رنگ و جذاب داریم اینجا. حالا بریم یه سس خوشمزه هم براش درست کنیم. سس و ماست رو میریزم داخل یک کاسه. سعی کنین از ماست غلیظ استفاده کنین. همچنین اگه ماست دوست نداشتین میتونین سس بریزین. کاملا اختیاریه. آب لیمو اضافه میکنم. نمک و فلفلم اضافه میکنم و همه رو با هم مخلوط میکنم تا یه دست شن.
حواستون باشه که به سس نمک زیادی اضافه نکنین چون خیارشور باعث میشه سالاد یکم شورتر شه. میتونید توی این مرحله از روغن زیتون هم استفاده کنید. حالا سس رو اضافه میکنم به سالادم. و خوب مخلوطش میکنم. تست کنید اگه آب لیمو یا نمک و فلفلش کم بود دوباره اضافه کنید. خب بعد اینکه خوب مخلوطش کردم روش سرفا میکشم و اجازه میدم حدود 1 ساعت داخل یخچال بمونه تا طعم همه مواد به خورد هم برن و سالادمون خوشمزه تر شه. و بعد 1 ساعت میتونید سروش کنید. به همین جذابی و راحتی یه سالاد فوق‌العاده خوشمزه داریم. این سالاد یکی از آسان‌ترین و خوشمزه ترین سالاد است. امیدوارم شما هم درست کنین و از خوردنش لذت ببرید. ممنونم از همراهیتون. لطفاً اگه این آموزش رو دوست داشتین لایکش کنین، کانالمو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیوی جدیدی گذاشتم با خبر بشین.